خب سلام، کاوه هستم و بریم سراغ بحث تایپ ارورز، بریم منظورش چیه توی ارور. حالا میگه که ما چند تا سکشن بس داریم: working with type error, why nullable type and option, difference between nullable type and option and when to use each, validation, work out example of validation, either و lor نه or چی؟ shit اینو چوری تلفظ میکنه، حالا بهش میرسیم. write your own DSL with raise. پشمان، این با خیلی زیبا باشه. خوب شد که ما دوره فانکشن رو قبل این درست کردیم. البته من اینطوری که حس میکنم با دوره کروتین رو هم با این استارتش رو بزنم، چون یه قسمت کروتین هم داره که خوبه که به کروتین اول مسلط بشیم بعد بریم توش. اینطوری قطعا فکر میکنم کمتر زخم میشیم و قطعا ما این استارتش رو میزنیم، نگران نباشید. با هم این دوتا پلیلیست رو احتمالاً جلو میرم، پس احتمالاً یه مقدار از انود فاصله بگیرم چون این دوتا مهم‌ترن، حداقل تو این 1-2 هفته آینده. خب work with type error. Type error refer to a technique from functional programming in which we make explicit in the signature or type the potential error that may arise during the execution of a piece of code. خب به نظر ما این قشنگتره که چون try catch blind میکنه کسی که داره از اون فانکشن استفاده میکنه رو. باز توی جاوا ما true داشتیم، trueable این تیپ داستانا، واسه همین اون باز به نظرم خوشگل‌تر بود. ولی خب کاتلین این کارو نمیکنه، یا هندل میکنه در درون خودش یا ایگنور میکنی با ترای کچ دیگه اکسپشن رو. راست میگه، من الان میفهمم که چرا این بحث ارور هندلینگ رو قشنگتر میکنه ارور توی کاتلین، چون خب جاوا میگم تو سیگنیچرش مشخصه، ولی ارور که یه لول پا رو میذاره فراتر و حتی اکسپشن خیلی راحت و زیبا بهت ریترن میکنه به عنوان ریترن فانکشن و این زیباست قشنگ بود. خب this is not the case when using exceptions. This is not the case. سب کن. which any document is not taken into not a component. حالا ببینیم چقدر functional error media shit ویدیو گذاشتن، حتی بذارید اینو رو باز کنیم ببینیم چه خبره. شتینگ زبان اصلی هیچی. exception handling من اینو باید ببینم. types error handling in Kotlin. من پیشنهاد اکید میکنم که تو روی یوتیوب هست. functional error handling برو advanced Kotlin dev day 2022 خیلی تازه هم هست. کاتلین دیو درای زیبا بود. اوف این کنفرانس من چون نمیشناختم، خیلی سیبیل بالی داره. سیمون ورگوین. خب اینو میبینم نمیشه دیگه. باید قبل این که بس تا همینجا یه اینتروی ما تایپ ارور داریم. من اول با اون ویدیو رو ببینم بعد ادامه رو میرم، چون باید وقتی من یه مقدار بیشتر تو جو قرار بگیرم. توصیه میکنم که تو ویدیو رو ببین، حتما ویدیو رو ببین و الی آخر. In the rest of the day we often refer to a few concepts related to error handling. Logical failure versus real exception. We use the term من هیچ بخونم گلام به فرا میره. البته حالا چیکار بکن. We use the term logical failure to describe a situation not seemed as successful in your domain, but that is still within the realm of that domain. For example, if your implementation of a repository for the user not finding user for a certain query is a logical failure. آره دیگه، باز اکسپشن سر جای خودش، نال پوینتر و این تیپ داستان هم سر جای خودش بس هستن همچنان. In contrast to logical failure we have real exception.
which are problem usually technical, which are truly exceptional and thus not part of our domain. For example, if a connection to the database suddenly drop or network timeout, host unavailable, etc. Those cases benefit from resilience mechanism. تو رزیلینس فکر کنم بس رزیلینس منظور، چون رزیلینس میشه تاب آوری. هولی شت، اگه اکسپشن اونجا هندل کرده باشه که خیلی قشنگتر میشه. به رزیلینس هم میرسیم. پس این دیدیم که داستان لاجیکال فیلیر رو ریل اکسپشن میگم، مثل نال پوینتر و اون تو مثلا که زده ارورای نتورکی، اونا میشن ریل اکسپشن. ولی خب ما یه لاجیکال فیلیر داریم که مربوط به بیزینس لاجیک ما میشه رسما. مثلا یوزر رو پیدا نکرده یا ولیدیت نشد، نیم ولیدیت نمیشه. مثلا نیم وقتی ولیدیت نمیشه اکسپشن رخ نمیده، اکسپشن کاتلینی رخ نمیده، ولی اکسپشن لاجیکالی رخ میده. با قولی فیلیر داره بارون میاد، خیلی سکسیه اینجا، جالب. خب ساکسس هم فیلیر. خب مشخصه دیگه، یا ساکسس یا فیلیره دیگه. فکر کنم نخوندم بتونیم. ببین we often distinguish between success or happy pass and failure pass. دیگه همین دیگه. ایدر مثلا اینه، مثلا ببین فاین یوزر، خب این دیگه کاتلینی دیگه، تو دومین کاتلینیم الان. میگه آقا این یوزر رو پیدا کن، ریترن تایپ دیگه ایدره. میگه آقا یا تو یوزر نات فاوند پیدا میکنی یا یوزر پیدا میکنی بالاخره، که بعد یه دونه میتونی ون بندازی یا هر چیزی، یا یه ایف بندازی که ببینی که آقا چیکارش بکنی. حالا the Kotlin standard library include a few wrapper type, but they're all restricted in the information they may include. Arrow introduce either and or. or با I. Both given the developer the choice of type of logical failure and reflecting. الان میفهمم چرا کنن دومین لیر رو خوشگل میکنه. ایدر قشنگ بود، چون ایوان هم یه دونه تاک داره راجع به این قضیه، راجع به اینکه ریفکتور کردن دومین لیرشون رو. واسه فکر کنم سال 2017 اصلا اونورا بود، خیلی قدیمی بود ولی باز جالب بود. یه بار دیگه فکر کنم اونم باید ببینم، چون خیلی هابیوار من اون ویدیوشو دیدم. ایوان یکی از هاست های کد وید ایتالیانز. این رو مخمه، بذار پشمه فکرم من در آوردی باشه. خب یه سری تایپ داریم، آپشن. خب ببین تایپ A، البته فکر کنم جدی تایپ A داریم ما، البته شاید منظور جنریک تایپ شد باشه، که فیلیرش ناله. البته خب ناله بله دیگه، و میگه که از کاتلینه. کاتلین ریسالت، راست میگه. من یه ریسالت دیدم توی کاتلین که فیلیر contain a trueable inspect possible at runtime. اینم نوعه دیگه، success or failure. نو ولی either contain value of type leftش در واقع، leftش چون ایه یا ایه، leftش contain value of type. خب این که فیلیرشون یکی هن قسمت leftش، ولی بس success using both success and failure. جالب بود اینش، قشنگه ها. من نفهمیدم، حالا بریم جلوتر ببینیم چه خبره. خب the second approach is describe error as part of the computation context of the function. In that case, ability to finish with having raise be part of context or scope of function. Kotlin offered two choice here. We use an extension receiver or using the more modern context receiver. raise فلان is extension receiver. extension receiver همونی بود که از 1 و 9 اومد؟ نمیدونم. فان raise از جنس فلان
که یه اکستنشن فانکشن فان یوزر فلان کرد بعد کانتکست این فان یوزر و میگه let's define a simple program that raise a logical failure of user فلان not or return a user. We can represent this both as a value either. Two example per code block. In the example in the document we use فلان as wrapper type and in as extension receiver with the internal defining the success and happy pass. در واقع همون یا happy pass. یه دونه object user not found تعریف کرد و یه دیتا کلاس یوزر. یه object که الان دیتا object داریم که اون قشنگتر هم شده که ولی یوزر ایدر یا این که در اصل باید تایپش رایت باشه. رایت یعنی راست. این رایت و لفت میگه در واقع. و فان ریز فلان دات یوزر که فانکشن باید باشه. آره دی فانکشنه. یوزر وان. یکم سنگین شد. این وان چیه؟ آیدیه من کالش کرده. ببخشید حواسم نبود. یه دونه ساخت در واقع. جالبه. In the case of either since we are created a value چون نکن البته چون میگه right حتما باید بگه right ول هم هست. We need to additionally wrap our value the type of the represent success. This called the right. This type is called right. Although common to use the dot right extension function to give more فلان itself. In the case of computation, note that the use of fun with rows, the value is returned directly. جالبه چون دقیقا همین یوزر برمیگردونه ولی این ایدر برمیگردونه ولی ایدر دات رایت انتظار داشتن فقط یوزر رو برگردونه. raise an error. یه ارور تعریف کرد اونش دات لفت use دات فلان رو دیتا کلاس رو آبجکت کلاس لفت رو کال کرد. چطوری؟ To create a value of we use left similar to user error. ببین user error user raise user not found. واسه جالبه این که هیچ دیدی به یوزر نداره. بعد چجوری یوزر رو میفهمه؟ جالب بود. Besides right or left, several DSL are also available. مثل این ensure not null. این spread with require and require not from Kotlin standard library. Instead of throwing an exception, they user not found. خب we show how we can use ensure to check if a given user has a valid ID and if not user not found. خب دیگه کاتلین دیگه نکن یه دونه دیتا کلاس یوزر نات فاند تعریف کرد که یه مسیج داره. خب میگیم که این یک اکستنشن فانکشن نوشت که ریترن تایپش ایدره. تا اینجا اوکی. از اون بلاکش چیزش استفاده کرد انشور کرد. میگه مطمئن باش که آیدیش بزرگتر از صفره. خب علاوه اگر آیدی کوچکتر از صفر باشه یوزر نات فاوند رو خودشم میگه user without a valid type فلان is valid. قشنگ بود. باز با ensure در واقع اون ولیدیشنش رو پیاده کرده و یه is valid دیگه هم داره که raise میکنه user که دقیقا همونه ولی return user من اینشو نمیفهمم. آها در واقع
ببین هم ارور رو بهت برمیگردونه در نهایت و هم خود یوزری که not ارور داره رو بهت برمیگردونه. واسه همین رایتش رو اصلا یوتیل گذاشت، چون رایتش واسهش مهم نبوده. example یوزر منهای یک is valid should be پشم dot left یعنی ارور. اصلا این تسته یه جوری راست میگی. این یه دونه در نهایت یه true یا false بر نمیگردونه. بعد فولدش کرد که نمیدونم یعنی چی. is valid user 1 comma این user not found fail فلان user in user id should be 1. این هم فکر کنم میدونه مثلا true یا false برگردونه. Video content receiver this function look pretty different depend on if we use فلان. we sacrifice فدا کردیم extension receiver for rise as thus the rise base computation cannot be extension function on user. With content receiver we could define it as context توی کانتکست ریز فلان فان user is valid که یونیت انشور کن. این یونیت هیچی بر نمیگردونه با این انشور مگه چیزی بر نمیگردونه. ensure not null make a nullable value. اینا دیگه کم کم باید بریم تو کد. آره دیگه کم کم باید کد این چیز هم ستاپ بکنیم بریم تو کد، چون مثلا من باید ببینم که این انشور چی برمیگردونه دقیقا. البته کانتکست هم باید یه نگاه فکرم بکنیم دقیقا. خب the value is null the computation will result in logical failure user not found. Otherwise the value will be smart cast to null. با اینکه یونیته ولی دقیقا ریترن میکنه در نهایت یا not found رو یا خود یوزر رو. In this function below we show how we can use ensure not null to check. یا when the value is null the computation result is a logically false. Otherwise a smart cast. حالا to check the user is not null and خب الان اینو چیکار کرد؟ با ایدر استفاده کرده. یوزر نان لانگ چرا؟ آیدیش رو smart cast to non null. اگه یک یوزر نان لول هم حتی بهش بدیم ensure not null. خب گرفتم. البته خب داتلت قشنگتر نبود. نه البته میخواد آیدیشو بگیره توی آره آیدیشو میخواد بگیره. fun raise پروسس که یوزر چیز میکنه نال ensure فلان ریترن فلان. حالا example process null should be فلان dot left. من فکر میکنم این پروسسه منطقا. خب منطقا این کاتلینی تر و قشنگتر نیست، جمجورتر هم هست. کسی هم بخونه اینو فکر میکنم بهترم بفهمی. شاید من یکم با رایز هنوز رابطم خوب نیست. شت این کی میخواد تموم بشه؟ چقدر زیاده. من دیگه واقعا دیگه نمیکشم مطلب جدید یاد بگیرم. حال ندارم دیگه. Running and inspecting the result. Example. Iterate using to success. این روش کاترینشه که میگم اگر left بود error.value should be user not found. جالبه. اگر right بود a logical failure occur. تو اون اگزمپلش. ولی اگر ریز باشه باید از فولد استفاده کنی که بلاک ارور داری recover
ترانسفورم پس میشه هپی پثش یوزر ریکاور هم که خب ریکاور fold over all possible cases unless you explicitly wrap your code fold is available with catch argument to recover from any trueable that might follow. For more info can be found below. Another possible to have a rise competition fun in either error should be used all letter in fold dot res user follow تو کاملش دیگه یکم سنگین شد. حالا ما قد نیاز یاد میگیریم دیگه ولی قشنگ ما ایتریتیو بیشتر یاد میگیریم. خب maybe 2 maybe 5 زیبا بود. raise problem either خب maybe 7 خیلی باحال بود. either اینو دات پوینت اینم دات پوینت کرد. خب اینطوری شد either rise فلان null don't forget your bind the arrow detect rules project has set to detect you call این detect هم باید سراغ لایبریش بریم. لایبری قشنگیه. nested error type either nullable when اگر کوچکتر است nullable else in raise problem raise null چی شد؟ sometimes you may need to have one error type inside another one فلان بس اینتشه که اگر صفر بودم بازم نال چیز کن دیگه همون داستان رو بکن. داکیومنتش زیبام نیست من خوشم نیومد. recovering from type error logical failure exception فلان logical failure. خب نگاه کن fetch user میگن که آقا فلان یا فلان ایدر کرد انشور کن که حتی آیدیش هم بزرگتر از صفر باشه وگرنه invalid آیدی وگرنه فلان. توی استایل ریزش fetch user کن فلان. خب to recover from any error on the either value we can most use get or else recover. کلا دقیقا با ایده دارم بیشتر حال میکنم واسه همین فکر کنم تا حال ریز رو من ندیدم تو کدهای کاتلینی چون خوندنش سختره. خب example fetch user get or else آها این قضیه زیبا بود. اگر ای بود یعنی پیدا نکرده should be null. چیز کن منهایکش که اصلا باید نال باشه get or else. یا اینکه با قول اون که اینطوری که من قسمت های ریز رو میخوام دیگه ایگنور بکنم خوشم نیومد. یا اینو مثلا بیا ببینیم other error example ولی either other error یا user fetch کن فلان dot recover این اگه هر چیزی بود از جنس فلان ریز کن other فلان. either should be user one dot right چون خب آره دیگه یک بود درست ریز دوست ندارم. from exception وای دیگه اینجا بس دیگه همینجا بس من دیگه دارم میبینم. بس exception handling رو چون دیگه قشنگ میشه باید عمیق‌تر و با حوصله یاد بگیریم میذاریم واسه اپیزود بعدی. بنابراین لایک دونیت کامنت میتونه خیلی باحال و دلگرم کننده باشه و از این حرفا دیگه. تا اپیزود بعدی بدرود.